سلام، امروز اومدم در مورد خونه تکونی صحبت کنم. Spring cleaning. It's easier said than done. یعنی گفتنش آسان‌تر از انجام دادنشه. بریم شروع کنیم. خب بریم وسایل مورد نیاز خونه تکونی رو معرفی کنیم. Spray cleaner. Spray cleaner یعنی اسپری پاک کننده. Spray cleaner. Okay? A towel glove. A towel glove یعنی دستکش حوله‌ای. یه دستکش حوله‌ای می‌خوایم. Rubber gloves. Rubber gloves یعنی دستکش‌های پلاستیکی. A broom جارو. A broom. A dustpan یعنی خاک‌انداز. A duster یعنی گردروب یا غبارروب. A duster. و جارو برقی که میشه a vacuum cleaner. Vacuum cleaner. Okay? حالا بریم شروع کنیم. Take a broom to the corners of the ceiling to catch any cobwebs. یعنی جارو رو بگیریم به سمت گوشه های سقف. سیلینگ به معنی سقف داخلی خونه. To catch any cobwebs. cobweb یعنی تار عنکبوت. تا تمام تار عنکبوت های سقف رو بتونین بگیرین. اوکی؟ Dust your books یعنی کتاباتون رو گردگیری کنین. Dust your books. And the knickknacks on the bookshelves. knickknack در واقع وسیله های تزئینی هستن که روی قفسه کتاب یا روی تاقچه هاتون میذارین. knickknacks. خب پس dust the bookshelves یعنی قفسه های کتاب رو هم گردگیری کنین. به اینا میگن قفسه کتاب. یک قفسه میشه bookshelf و وقتی طبقاتش بیشتر میشه bookshelves. Dust the bookshelves. Declutter your closet. closet به معنی کمد دیواری هست. Declutter your closet یعنی کمدتون رو از چیزایی که نمیخواین خالی کنین. Declutter پس یعنی از چیزایی که نمیخواین خالی کردن. Declutter your closet. Pack your seasonal clothing up for next year. Pack your seasonal clothing. Seasonal clothing یعنی لباس هایی که فصلی هستن. Pack up یعنی جمع جور کنین. Pack up یعنی جمع جور کنین بذارین توی چمدون یا حالا جای دیگه‌ای که قرار میدین. Pack your seasonal clothing up for next year یعنی تا سال بعد، برای سال بعد لباسای فصلیتون رو جمع جور کنین بذارین کنار. Pack up یعنی جمع جور کردن. Donate the things you don't want anymore. یعنی چیزایی رو که دیگه نمیخواین و لازم ندارین میتونین donate کنین. Donate یعنی اهدا کردن. Donate or take them to the consignment shop. Consignment shop یعنی سمساری. میتونین اونها رو ببرین به مغازه سمساری تا براتون بفروشه. Or you can take a photo and sell them online. یا میتونین اونها رو ازشون عکس برداری کنین. Take a photo یعنی عکس بگیرین and sell them online یعنی اونها رو آنلاین بذارین برای فروش. پس سه تا کلمه اینجا داریم. Donate, consignment shop و sell online. Donate به معنی اهدا کردن. Consignment shop یعنی سمساری، مغازه سمساری یا دست دوم فروشی و sell online یعنی فروش آنلاین. Throw away the expired ointments. Throw away یعنی دور بندازین، دور بریزین. The expired یعنی اونایی که تاریخ انقضاش گذشته. Throw away the expired ointments یعنی پمادهایی که تاریخ انقضاشون گذشته رو دور بریزین. Throw away the face creams یعنی کرم‌های صورت رو. And everything that you don't need anymore and they are expired. چیزایی که دیگه بهشون احتیاجی نداریم و تاریخ انقضاشون هم گذشته. Throw away the expired ointments, face creams and everything you have in your drawer. Throw away یعنی دور بریزین. پس هر چیزی که نیاز ندارین you don't need anymore, throw them away. هر چیزی رو که دیگه نیاز ندارین بریزین دور. خب نوبتی هم باشه نوبت جاروبرقیه. جاروبرقی vacuum cleaner. vacuum cleaner و وقتی که میخوایم سطح اتاق رو کف اتاق رو جاروبرقی بکشیم باید بگیم vacuum the floor. vacuum the floor. Okay?
I want to vacuum the floor. Clean the ventilation hood. یعنی هود تهویه هوا رو تمیز کنین. Ventilation hood. Clean the ventilation hood. خب به این میگن shoe storage cabinet. shoe storage cabinet. جاکفشی. خب برای جاکفشی declutter یعنی خالی کنین از اون چیزایی که نمیخواین. Declutter the shoe storage cabinet and deep clean the shoe storage cabinet. یعنی خیلی عمقی و قشنگ حسابی تمیزش کنین. پس با دو واژه declutter قبلا آشنا شدیم. deep clean یعنی عمقی تمیز کردن، تمیز کردن و shoe storage cabinet واژه سوم که یعنی جاکفشی. Clean the mirror with the spray cleaner. Clean یعنی تمیز کردن. Clean تمیز کنید. The mirror یعنی آینه رو with the spray cleaner با اسپری تمیز کننده. Clean the mirror with the spray cleaner. خب الان نوبت راه پله هاست. Stairs یعنی پله ها. Sweep the stairs یعنی پله ها رو جارو بزنیم. Sweep the stairs. Spring cleaning. It's easier said than done. یعنی گفتنش آسان‌تر از انجام دادنش.